خیلی جا افتاده شدی. چای تو بخور. شنیدم ازدواج کردی. بله. ما رو هم دعوت نکردی. شما که نمی اومدی. چرا؟ به خاطر مشتی که تو صورتتون زدم. تو منو زده بودی؟ اون روزا انقدر درد کشیدم که یادم نیست تو هم زده بودی. اشکال نداره، تو زدی منم خوردم. مساوی شدیم رفتی. بی خیال کینه‌ای نباشی. مساوی نیستیم داداش دانیال. شما یه طلب از من داری. حرف زدنت خیلی تغییر کرده. معلومه خانومت زن خوبیه. خیلی خوبه. خونه رو خریدن، اومدن اونجا میشینن. چرا این حرفو زدی؟ الان باید از خوشحالی سکته کنم آره؟ گفتنش واجب بود داداش دانیال. بیرون یه تابلو زدن به اسم اختر احمد. یه دفعه بیاید اون طرفا ببینید تعجب میکنید. کلن همه چی عوض شده. وقتی میبینمشون چشامو میندازم پایین. حرف که میزنم بهشون میگم خواهر. حتی بهش گفتم برادر برای خواهر هر کاری میکنه. از صبح دارن با خانومم دعا میخونن. دنبال دعا میگردن. یه دعایی پیدا کردن که خانومم بهم گفت باید 7 بار بخوننش و 3 بار به آب فوتش کنن، بعد اون آبو بخورن. این باعث میشه که شما برگردی. پس حتما باید بیای ببینیش. به من گفتن اگه هر کاری برای خواهرت میخوای بکنی برو بهش بگو که یه بار بیاد منو ببینه. فقط یه بار. همونجا فهمیدم کار خیلی سختی ازم میخوان، ولی بهشون قول دادم. به خودم گفتم فوق شما میگی که نمیای دیگه. من نمیام آتی. اشکال نداره. اصلا معلوم بود با حرف من نمیای. ولی اون دعا چی میشه؟ اونا به آب هم دعا خوندن هم خوردنش. اونو چی کار کنیم آقا دانیال؟ میخوای جلوی خواست خدا رو بگیری؟ داری منو میترسونی؟ نه داداش دانیال، بحث ترسوندن نیست. خیلیا تو شهرن که به این دعاها اعتقاد ندارن. نمیخواد بترسی. هیچی نمیشه. اونم چیزیش نمیشه. ولی طوری که با شور و شوق داره میخونه ببینیش یه اتفاقی میفته داداش دانیال. انگار قلبتون میخواد بیاد تو دهنتون. من چاییمو خوردم. حالا میتونم قسم بخورم و بگم که اومدم شما رو دیدم. هم بهتون گفتم بیاید، هم دعاها رو گفتم. ولی شما چرا بترسید؟ برای همین نمیای. اون مشت رو فراموش کنید. اگرم یادتون اومد قبولش کنید.